بنده خدا هست که سید روح الله یکی از این آره خیلی از طرف شما خیلی صحبت میکنه، انگار که از طرف شما کدام چیزی کدام برشون کدام کردیت داده باشین یا چه رقم. فقط همین خواستم بر ما به وضوح نه او واضح هیچ بسازین چیزی استاد نبود، بزرگوار. هیچ چیز با ما اینجا همکاری نداشت. یک بار شفیع عیار خب بله او مرا گفته بود که بیا با من مناظره کن، از باب اون که شفیع عیار خیلی بی سواده. خب منم که یک دقیقاً حریف دقیقاً. آره او که هیچ فارسی خواندن بلد نیست، منم گفتم یک کسی مانند خود او خب یک بله بی سواد دیگر هم مانند اون نمونهش بدم، گفتم با این بیا به راه الله مناظره بکن. آره بله. خدا رو از شکر. باب این که او همین را استاد. او یک آدم که هیچی نداره شفیع عیار. بله دقیقاً نه دقیقاً آره نه سواد داره، نه میتونه کتاب بخونه، هیچی. آره من از این دقیقاً. بابت گفته بود این ظاهرا فکر کرده که این نماینده منه. این نه بابا، این نماینده من نیست، این بنده خدا بله هیچی هم چون نیست.